با سلام. آموزش امروز جمع کردن گیربکس پراید رو داریم. گیربکس پراید به خاطر خرابی این دو تا بولبرینگ شاف و صدای زیاد خرخری که میداده ما بازش کردیم و این دو تا بولبرینگ رو عوض کردیم. حالا میخوایم جمعش کنیم و کاملش کنیم و سوار خودروش کنیم. برای جمع کردن یک کاسه نمک، ماهک است که اینجا قرار داره، ما از قبل زدیم اینجا بیل ماهک ها داریم. یکم با گیریس چربش میکنیم، کاسه 90 خرابش نکنیم، میزنیم اینجا جا به روش چرخش میزنیم، این طرف میاد بیرون. یه تقسیم دنده داریم، میزنیم سر جاش. دقیقا یه پیم اینجا داره، جا سوراخ داره، یه جا سوراخ هم اینجا که پیم قرار میگیره دقیقا داخلشون و دوتایی را به هم متصل میکنیم. یه دونه پیم داره، میزنیم سر جاش و باز چکش میزنیمش. یه قلم قرار میدیم روش به راحتی جا میشه. پیم دقیقا لب به لب تقسیم دنده قرار بگیره. هوزینگ دنده را سوار میکنیم. هنگامی که هوزینگ گیربکس رو کامل میکنیم اوراق کنیم، حتما با یک کارتون قرار بدین بین دیشلیا که از دیشلیا به هیچ عنوانی تکون نخورن و ریزش نداشته باشه، دقیق سر جاشون بمونه. هوزینگ رو سوار میکنیم. یه شافت اصلی داریم که دنده 5 روش قرار میگیره. ماهک دنده را یه طرفش شیار داره، یه طرفش دقیقا صافه. طرف صافی سمت پایین قرار بگیره. دو تا شیار بزرگ داره که بین این دو تا شیار قرار میگیره، به راحتی هم جا میره. دقیق میزون سر جاش قرارش میدیم. سر جاش که قرار دادیم با ضربه دست به راحتی جا میره. این شافت هم کنارش قرار میدیم به این شکل. دو تا دنده با این دو تا دنده، دنده یک و شافت است. ماهک شماره 3 و 4 رو سر جاش قرار میدیم. ماهک دنده 5 هم سر جاش قرار میدیم. به این شکل. یک کاسه نمک تا شافت اصلی داره، میزنیم به جا. یکم با دست فشار میدیم بره پایین. ما یه ابزار درست کرده ایم که مهره سرپلس پراید با یه میله جوش دادیم سر هم، میذاریم به راحتی کاسه 90 میزنیم میره جا. دقیقا لب به لب پوسته که قرار بگیره کافیه. لب به لب پوسته که قرار گرفت کافیه. زیاد سطح هم احتیاج نیست پایین بریم. با گیریس کمی چربش میکنیم. شافتا را قرار میدیم داخل. پس ماهکا را چیدیم کامل، دنده 5، دنده 3 و 4 به این شکل.
دنده ها کاملا جا رفته. ماهک دنده یک رو سوار میکنیم. میل ماهک ها سوارش میکنیم. شیارها دقیقا رو به رو با این شیارها یکی باشه، یعنی این شکل. یه دونه پیم داره، پیم از سر جای خودش قرارش میدیم. پیما سر جاش میزنیم. با ضربه چکش میزنیم این دو. همین یه دونه ماهکا بیشتر برای اوراق کردن یا برای سوار کردن بیشتر احتیاج نیست بیرون بیاد. یعنی فقط همین یکی بیرون بیاد کاملا تختنده ها اصلا پاشیده میشه. یه جعبه تقسیم داریم، میذاریم سر جاش. 3 تا پیش داره، 3 تا پیشا میبندیم. 3 تا پیش داره، 2 تا پیش آن فرق داره، بوش داره. پیش هم پیش معمولی. این 2 تا پیش بوش داره، یکیش اینجا میخوره، یکیش همین گوشه. معمولی هم اینجا. با بوکس ده محکم سرتشون میکنیم. 3 تا پیچ تقسیم دنده را سر جاش قرار دادیم. یه سماوری داره گیر بوکس پرای. هنگام سوار کردن این قسمت مواظب باشه حرکت کنه، فنرمانم باشه، بیرون تو به راحتی بشه. سوارش میکنیم. یه طرفش بزرگتره، یه طرفش باریکتره. بزرگتر تقسیم طرف چرخنده ها قرار میگیره، یه طرف هم سوراخ داره که میره تو تقسیم دنده. یه دونه پیم داره، میزنیم اینجا. یه دونه خار داره به این شکله، میزنیم پشت پیم و با کوچکترین ضربه چکش میزنیمش به راحتی جا میره. دنده عقب داریم، یه شیار اینجا داره، یه پیم هم اینجا، دقیقا 2 تا سر جای. یه دونه ماهک داره، میذاریم این سر جای. این طرف که لبه داره زیر دنده عقب قرار میگیره و یه طرف هم شیار داره. این شیار میره دقیقا تو ماهک دنده 5 و عقب که ما انا میزنیمش. پس یه طرفش زیر دنده عقب، یه طرف توی ماهک دنده 5 و عقب و این طرف هم تو جایگاهش که یه پیم قرار میگیره ما اونا میزنیمش. این پیمی که داره یه طرفش اورنگ داره، این اورنگ سمت بیرون باشه، میزنیمش با ضربه چکش به راحتی جا میره. دنده ماهکشو پایین و بالا که بکنیم به راحتی جا میره. یه دونه پیم کوچیک داره که نگه دارنده دنده عقبان نگه می‌داره که دقیقاً اینجا قرار گرفته. یه دونه پیم داره، میذاریم ضربه چکش میزنیم بره. امتحان دنده ها رو داریم. گردگیری این ماهک میشه به راحتی با چرخوندن بزن اینجا. برای امتحان دنده ها به سمت جلو بزنیم، دنده جای میره که میشه دنده 4. عقب هم بزنیم میشه دنده 3. هنگامی که
درب گیربکس رو میخوام ببندیم حتما دنده را جا بزنه، یا دنده 3 یا 4 فرقی نداره، حتما دنده بزنه. اگه این کارو نکنید هنگام بستن درب گیربکس حتما دنده ها قاطی میکنه. پس به خاطر قاطی نکردن دنده ها باید حتما دنده 4 یا 3 یا فرقی نداره، هر دنده بزنیم مشکل نداره، ولی باید حتما گیربکس دنده باشه به خاطری که دنده ها قاطی نکنه. یه روغن برگردون داره که رو شافت بالا قرار میگیره. 2 تا دونه واشر لقی داره، دقیقا روی روغن برگردون قرار میگیره. با گیری ساقشش میکنه که از جای خود خارج نشن. هنگامی که درب گیربکس رو میخوام ببندیم بهش عنوانی تکون یا لقی پیدا نکنه، از جای خودشون خارج نشه. این هم از جمع کردن گیربکس فرار. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. ما را در این کانال همراهی و حمایت کنید. ممنون از بینندگان گرامی.